سلام به شما دوستان عزیز، همراهان، همزبانان و هموطنانی که بیننده این برنامه هستید. من فریدا صبا هستم و برنامه دهکده جهانی را به شما تقدیم می کنم. در برنامه امروز این مسئله ترامپیز بیشتر درسته مشکل آینده آمریکا خواهد بود، ولی مشکل عمده تر حزب جمهوری خواه خواهد بود. این ماری بود که حزب جمهوری خواه از دهه 80 تو آستین خودش پرونده بود و حالا الان برای خودش دردسر شده. مطالعات نشون داده بود بخش زنان تحصیل کرده جمهوری خواه بخششون در این انتخابات اخیر برگشتن اومدن به طرف دموکرات ها، یعنی از نظر مالیش اونها هم مثل همسران خودشون دلبستگی حزب جمهوری خواه داشتن، ولی رفتار ایشون در 4 سال گذشته برای اینا شرم‌آور بود. ترامپ و ترامپیسم و ترامپیسم بدون ترامپ موضوعی است که این روزها بیش از هر زمان دیگر مورد توجه صاحب نظران و ناظران سیاسی و اجتماعی در این سو آن سو قرار گرفته. در برنامه امروز نگاهی خواهیم داشت گذرا به این موضوع. توجه کنید. بله، همطور که توجه کردید مهمان امروز برنامه من آقای دکتر علی اکبر مهدی، استاد جامعه شناسی در دانشگاه ایالتی کالیفرنیا نورتریچ هستن. اجازه بدید به ایشون خوش آمد بگوییم. بسیار خوش آمدید دکتر مهدی گرامی. درود به شما و تمام هموطنان عزیزی که ما رو میبینن یا میشنن. خواهش میکنم دکتر مهدی، همطور که حتما توجه کردید در چند هفته گذشته بحث در میان ناظرین سیاسی و جامعه شناسان این بود که آیا ترامپ دیگری در راه است و مسئله یا معضلی به نام ترامپیسم مطرح می کردند و آیا ترامپیسم بدون ترامپ ادامه خواهد یافت به نظر شما؟ این بحث الان مدتی است که شاید هم قریب به 1 سال کتاب روزنامه نگاران و مفسران و علمان سیاسی و اجتماعی مطرح هستش. عمده بحث این هستش که شخص ترامپ به جای خودش، ولی در این 4 سال ایشون به پدیده ای رو آشکار کردن و پدیده ای رو آفریدن، آنچه رو که بود شکل بهش بخشیدن و شکل و شمایلی براش آفریدن و این آقای ترامپ هم که بره کنار این میراثش از بین نمیره و این پایگاهی رو به خصوص، یعنی نقطه عمده هم همین نقطه پایگاه ایشون در جامعه است، جمعیتی که به هر حال طرفدار ایشون شد، از ایشون به عنوان یک فردی که حتی تا حد خود پیغمبری هم رسوندن، بعضا معتقدن ایشون فرستاده خداست. نگرانی از این هستش که خب اگر ایشون بره باز همین جمعیت هست و این جمعیت انتظارات خاصی پیدا کرده، توانمندی خاصی پیدا کرده، در سیاست جایی پیدا کرده و مزه قدرت رو چشیده، فرصت‌هایی بهش داده شد در این 4 سال که بروز بده خودشو و حتی پایگاه‌های خودشو در ساختارهای جامعه آمریکا محکم‌تر بکنه، به خصوص در حوزه حقوقی و اعتقادات و ارزش‌های فرهنگی خودش. با توجه به اینکه ترامپ موفق شد 3 نفر رو، 3 قاضی جدید رو که محافظه‌کار هستند و از طرف جامعه فدرالیست ها می آیند و در واقع تربیت شده اون مکتب بودن، این خودش جایگاه و قاضی‌هایی که عملا قریب نزدیک به زیر 300 نفر بودن که جا به جا شدن، بخش عمده اینها رو آقای میچ مک‌کانل تونست در حوزه‌های فدرال جا بذاره و به قدرت برسونه.
این امکانات زیادی رو برای اینها و افکار اینها به هر حال باز کرده. و اگر آقای ترامپ هم برود که خب این خودش یه مسئله هست، حالا چگونه میرود و چه به سر ایشون خواهد آمد اون یه بحث دیگه است، ولی این مردم و این جمعیت و این انتظاراتشون و این امکاناتی رو که الان به دست آوردن اینها در جامعه هست و جامعه بعد ترامپ باید با اینها کنار بیاد. A couple of good paragraphs. It's talking about northern New Jersey draws the prober's eye, written by a nice reporter. Now the poor guy, you got to see this guy. Oh, I don't know what I said. I don't remember. He's going like, I don't remember. Maybe that's what I said. This is 14 years ago. They didn't do a retract. دکتر مهدی، خوب آقای دونالد ترامپ ایشون پالیتیشن نیستن. و برای اینکه یک پالیتیشن بتونه دوباره یا سه باره انتخاب بشه یا اینکه بتونه اینقدر در قدرت دوام بیاره که بتونه پایه‌های دموکراسی رو عوض بکنه و مثل دیکتاتورها یا اقتدارگراهایی که در سراسر دنیا ما می‌بینیم، در مجارستان، در لهستان، در کره شمالی، در هندوستان و در روسیه، اینها آدم‌های ساده سیاسی نیستن. و فرقی که آقای دونالد ترامپ با اینها داره اینه که دیدید بار دوم انتخاب نشد، در صورتی که دیگر اقتدارگرایانی که در دنیا تونستن به حکومت غیر دموکراتیک خودشون ادامه بدن، اینها اکثرا پالیتیشن بودن و مثل آقای دونالد ترامپ هر صبح انگشتشون با توییتر نبود، به قهرمانان آمریکا توهین نمی کردن، معلولین یا کسانی که ناتوان بودن رو دست نمی انداختن. آقای ترامپ برای همین بار دوم رو به احتمال زیاد از دست داده. بنابراین چگونه یه همچین شخصیتی میتونه کالتش یا روشش ادامه پیدا کنه؟ ببینید، من مسئله رو طور دیگه میبینم. این که در آینده چه امکاناتی در خدمت این جمعیت قرار میگیره و چگونه سیاستمداران آینده، چه دولت بایدن باشه و چه دولت‌های بعدی، چه تعاملی با این بخش از جامعه برقرار میکنه و این تعامل تا چه حد سازنده یا ناسازنده باشه تعیین میکنه که چه خواهد شد. ولی من عرض کردم من این رو دوست دارم در یک قالب تاریخی تری نگاه بکنم. ببینید، جمعیتی که امروز پایگاه آقای ترامپ رو تشکیل میده، این 74 میلیونی که به آقای ترامپ رأی داد در این انتخابات اخیر، همه اینها ترامپیست نیستن. اینها بخشیش ترامپیست ها حداقل به اون کسانی ما میگوییم که از نظر فرهنگی و مذهبی و اعتقادی واقعا با آنچه که ترامپ به خصوص دامن میزد وابستگی دارن، دلبستگی دارن و چه ترامپ باشه چه نباشه، یه فرد دیگری هم ممکنه جاش بیاد، این ارزش ها رو با خودشون میخوان حمل کنن، تقویت بکنن، تقویت ببخشن و گسترش بدن. این واقعه اگر بخوایم نگاه بکنیم در ساختار سیاسی آمریکا از زمان آقای ریگن شروع شد با کریستیان رایتس گروه. اولین بار این گروه های مذهبی سنتی روستایی که در شهرها و شهرستانها بودن و اینها توی سیاست خیلی دخالت نمی کردن، خیلی هاشون هم رأی نمی دادن، کریستیان رایتس ها اینا رو آوردن در دهه 80 توی بازی در انتخابات ترامپ موفق شدن. این یواش یواش جا افتاد، مزه قدرت رو چشیدن، رشد کردن. بعدها اگر یادتون باشه تبدیل شدن به تی پارتی، حزب تی پارتی و خانوم پارلین. اینها اون همون ها هستن که طرفداران آقای اصلی ترامپ هستن و قریبه با حدسیاد این هستش که یه جمعیتی در حدود 35%، 30-35% از این 70 میلیون در واقع پایگاه اصلیشن، کسانی هستن که به طور عینی کسانی هستن که میرن توی برنامه های کارزارهای انتخابیتیشون هورا میکشن براش، هر چیشون بگه، هر چیزیشون بگه فرق هم نمی کنه، خوب بد، همه رو به قول معروف قوت میدن و تایید میکنن، براش دست میزنن. این چیزیست که میمونه. اما اون بخش بالا، یعنی اون دو سوم دیگر، 60%، 65% دیگر یا 70% دیگری که به ترامپ رأی داده، بخش میانه رو
بخش محافظه‌کار، ولی نه لزوماً از نظر فرهنگی هم هویت با این جمعیت هستش. بخش عمده سرمایه‌داری بزرگ، یعنی بخش تحصیل کرده سرمایه‌دار این جامعه، آقای ترامپ رو رأی داده صرفاً به خاطر اینکه از نظر مالی، از نظر به خصوص به طور کلی از نظر فلسفه اقتصادی و مالی با ایشون هماهنگی داشتن. بله، آقای ده. کوک، برادران کوک، خودشون در چند هفته پیش اعلان کردن که ما سرمایه گذاریمون رو، گویا اومدیم روی ترامپ سرمایه گذاری اینا کردن، پول زیادی به کمپین ایشون دادن. خودشون احساس پشیمانی کردن، گفتن ما اشتباه کردیم و الان با آقای جورج سورو دارن همکاری میکنن که بلکه اصلا مسیر سیاست رو حداقل تاثیرگذاریشون یه مقدار تعادل یافت نسبت به گذشته‌ای که اونها یه دنده مثلا طرفدار آقای ترامپ بودن. البته بخشایی هم مثل آقای و غیره زالک هستن که طرفداری میکنن، اونها خب گرایش‌های دیگری دارن. هر کدوم اینا به بر اساس منافع خودشون دور آقای ترامپ جمع شدن. چیزی که جالب بود این بود که آقای ترامپ واقعا هم مهارتش در این بود که تونست این ائتلاف رو به وجود بیاره، ائتلافی که بعضن به بخش میان روی جمهوری خواه تحمیل شد. میان روهای جمهوری خواه در سال 2016 نمیخواستن که آقای ترامپ برنده بشه، ولی واقعیت اینه که کاندیدای زیادی هم داشتن، 17 تا کاندید بود و چشم اینا حداقل به 3-4 نفر از کاندیداهای میان رو بود، ولی همه اونا رو این آقا کنار زد و توانست بیاد تو صحنه. امروز هم و این مسئله که عرض میکنم، شما میفرمایید راجع به ترامپیزم، این مسئله ترامپیزم بیشتر درسته مشکل آینده آمریکا خواهد بود، ولی مشکل عمده تر حزب جمهوری خواه خواهد بود. این ماری بود که حزب جمهوری خواه از دهه 80 تو آستین خودش پرونده بود و حالا الان برای خودش دردسر شده، به طوری که امروز الان میبینید همه میدونن قانونن آقای بایدن انتخاب شده و کار هم تموم شده است، ولی آقای مچ مکانل در رأس حزب نمیتونه اینو بیاد رک بگه، برای اینکه نیاز به پایگاه آقای ترامپ داره برای رأی در جورجیا. دقیقاً. و خب یکی از اهداف ایشون که انکار میکنه باخت خودش رو، که خیلی هم ایشون دوست ندارن که لوزر باشن و الان متاسفانه یا خوشبختانه لوزر شدن و صفتی است که به ایشون الان تعلق داره، اما خب هم برای همطور که شما فرمودید برای انتخابات مجلس سنا ایشون میخواد که هنوز بگه که من در پاور هستم، و از اون گذشته مسائل مادی هستش که هم آقای دونالد ترامپ و هم دامادشون آقای جرد کوشنر اینها دوچار اون هستن، و یکی از دلایلی که گفته میشه ایشون همینطور انکار میکنه و میگه من هنوز در قدرت هستم و امید میده به بیس خودش که با من باشید، این هستش که جمع‌آوری پول فراوانیه که تحت عنوان مخارج لیتیگیشن و مخارج حقوقی هستش که میگوید من دارم برای رأی شما میجنگم، بنابراین پول بدهید. ولی اونطور که گفته میشه واقعا ایشون مغروز هست، هم خودش و هم دامادشون، و فکر میکنم یکی از دلایل این باشه، ولی ایشون خودشون میدونن که باختن. درسته؟ ببینید ما واقعا سندیتی نداریم که بتونیم به دقیق بگیم هست، ولی به هر حال آنچه که میشه گفت این هست. در انتخابات قبلی آقای ترامپ دائم گفت من پول از کسی نمیگیرم، وابسته به کسی نیستم، همه رو خودم خرج میکنم. بعدها همه چی مشخص شد که ایشون زیاد پولی از خودش خرج نکرد، بر اون پولی هم که خرج کرده بود قرض داده بود به کارزار خودش. مسئله این هستش که اون چی که مسلم هست این است که آقای ترامپ قاعدتا یک سرمایه دار بسیار زرنگ و باهوشی هستن در جهت منافع خودشون. تمام دوران تجاری تاریخ تجاری خودشون هم به گونه‌ای بوده که هر وقت ورشکست شدن یا ضرر کردن پولش رو از جیب دیگران دادن، بلکه از خودشون را سالم در رفتن. و در انتخابات قبلی هم ایشون گفتن من از جیب خودم پول میذارم و دارم فداکاری میکنم، و بعدها معلوم شد که اینطور اولا نبود. پولی رو که خرج میکرد برای کمپین عملا قرض داده بود از کمپین، ولی خب
زرنگ بود، با مهارت، اونقدر نیاز نداشت خرج بکنه که دیگران کردن، برای اینکه از طریق رسانه ها سعی میکرد با کارهای خودش، رفتارهای خودش، رسانه ها رو مجانا استفاده بکنه بدونه و توجهشون رو به خودش جلب بکنه بدونی که مثل دیگران باید تبلیغ بخره. بله، ایشون یک تاجر هستن و الان از این موقعیتی که پیش اومده از مقام خودشون به بهترین وجهی میخوان که استفاده بکنن. همین هفته گذشته بود که گفتن مدارکی دیپارتمنت آف جاستیس به دست آورده، دارن اینوستیگیت میکنن که ایشون داره حکم بخشش رو دارن میفروشن. یعنی اگر شما به کمپین ایشون کمک بکنید، گفته شده الان در حال تحقیق است، یک مقادری میتونین پول بدین و اگر جرمی مرتکب شدین، جرمی که البته فدرال باشه، در حال خرید و فروش حکم عفو هم گفته میشه که هستن. بنابراین یک تاجر و یک بیزنسمن در صدر آمریکاست. در قطع قطعاً چنین است که ایشون یک بیزنسمن هست. این که حالا عده‌ای با از طریق رشوه و غیره و زالک یا رفتن به هتل‌های ایشون دارن سعی میکنن تحت نفوذ بذارن افراد رو که برن در کاخ سفید، این که خود ایشون که حالا فقط برای اینکه دقیق باشیم و لزوماً به حدسیات وارد نشیم، دقیقاً این که خودشون دقیقاً پشت صحنه باشن نیستش، که بیشتر اطرافیان ایشون ازن زمین آفرینی دارن میکنن و از ایشون میخوان که بخشش بده به کسانی که مطلوب اونهاست. الان مثلا آقای وکیل معروفمون آقای دورشوبیس هستش، دو تا وکیل داره و داره سعی میکنه، گفته بوده من با آقای ترامپ دارم ملاقات میکنم و اون دو نفر رو اصلا نمایندگی میکنه به عنوان یه وکیل که سعی میکنه توجه آقای ترامپ رو جلب بکنه و پیشنهاد بده. حالا این میشه یا نمیشه رو خب دقیق ما نمیدونیم. بله، گفتن ارتباطاتی بوده در رابطه با کاخ سفید و کمک به کمپین ایشون و حکم عفو. مسلما خود آقای دانیل ترامپ مستقیما انجام نمیدن. این مسئله هستش که الان در حال بررسی هست. به هر صورت به نظر میاد که با وجود فساد زیادی که در این مدیریت وجود داره، اما همچنان ایشون بیس خودشون رو راضی نگه میدارن. به نظر شما دکتر مهدی، کسانی که طرفدار ایشون هستن یا به ایشون رأی دادن چه کسانی هستن؟ بعضی ها میگوین کسانی هستن که واقعا دلشون میخواد همین کاراکتر آقای دانالد ترامپ رو داشته باشن و جای او باشن، و عده دیگری هم هستن که منافع شخصی و مالیشون حکم میکنه که طرفدار ایشون باشن. درسته؟ درسته. ببینید، اولا یک واقعیت هست که کسانی که به ایشون رأی دادن، به خصوص در این دوره، اکثریتشون جمهوری خواه هستن. یعنی اکثریت حزب رفته طرفدار ایشون شده. حالا حزب جمهوری خواه که همه روستایی نیستن، همشون آدم های کالج رفته نیستن، که بخش هایی هم هستن که اونها بخش هایی از نظر طبقاتی، ساختار طبقاتی، آقای ترامپ، طرفداران آقای ترامپ و مجموعه‌ای که به ایشون رأی داد، یه لایه بزرگ گفتم مثل 30-35% هست، کسانی هستن که اصولا از مهارت های تحصیلات بالا برخوردار نیستن، کالج نرفتن، تحصیلات دبیرستانی یا پایین تر رو دارن یا اصلا تحصیلاتشون محدوده. کسانی هستن که بیشتر در روستاها هستن، در شهرهای کوچک هستن، در مراکز کشاورزی هستن، در صنایع غیر تکنیکی و غیر علمی هستن. بعد برعکس ایشون، کسانی که در دموکرات ها، در میان دموکرات ها هستن، کسانی هستن که بیشتر شهری هستن، تحصیل کرده هستن، درآمدهای بالا دارن، اغلب هم در منطقه شرق و غرب آمریکا در شهرهای بزرگ هستن در مقابل اون طرف. از طرف دیگه، از میان این شهرهای بزرگ، جمعیتی که به آقای ترامپ رأی میده از نظر طبقاتی سرمایه‌داران هستن، تحصیل کرده های محافظه‌کار هستن، بخش مذهبی جامعه، یکی از بخش های مهم عمدهش بخش های ایوانجلیست ها هستن، کسانی که کاتولیک هستن، از زاویه مسئله ابورشن همیشه به حزب جمهوری خواهی رأی داده بودن به خاطر مسائل اعتقادی خودشون، که در رابطه با مسئله سخت جنین، در رابطه با مسئله همجنس بازان یا دگر باشان جنسی و غیر ذلک، هر تصویری که ازشون رو هر ترجمه رو که اونها تو ذهنیتشون دارن، اینا رو حساسیت های فرهنگی، در واقع اون کالچرال وار یا جنگ فرهنگی رو که از زمان ریگن به این طرف خیلی
جمله در حزب جمهوری خواه به عنوان یکی از ابزارهای مهم بر علیه دموکرات ها بوده، اینها هستن. بنابراین طرف این 74 میلیون به طور تقریبی همه یه دست نیستن، شاید قریبه به از نظر من قریبه به 60% اینها رابطه شون با حزب یکی بعد سیاسی قضیه است که به این حزب رای دادن، به ایشون رای دادن، برای اینکه ایشون نماینده جمهوری خواهان بود و بخش عمده ای از اونها هم از نظر فقط منافع حزبی تنها نه، بلکه منافع سیاسی نه تنها، بلکه منافع اقتصادیشون هم ایجاب میکرد. جالب است که اینم بدونیم که مطالعات نشون داده بود بخش زنان تحصیل کرده جمهوری خواه بخششون این در این انتخابات اخیر برگشتن اومدن به طرف دموکرات ها، یعنی از نظر مالیش اونها هم مثل همسران خودشون دلبستگی حزب جمهوری خواه داشتن، ولی رفتار ایشون در 4 سال گذشته برای اینا شرم‌آور بود، نمیتونستن از این دفاع بکنن و اینها ترامپی هایی بودن که ما میگیم توی کلازت بودن، توی صندخونه بودن و جرأت نمیکردن در محل کارشون به دیگران بگوین که من میخوام به ترامپ رأی بدم. اینا کسانی بودن که دلشون با ترامپ بود ولی عملا میدونستن اگه بگن دوستانشون بهشون میخندن، دخترشون پسرشون باهاشون گله میکنن، میگن پس شما هم دروغ گوین، چرا این همه دروغ رو تایید میکنین، چرا این رفتارهای این آدم رو با این رفتارها چگونه شما تاییدشون میکنین. برای همین هم در ضمن این مسئله عملا نشون داد که تمام این نظرسنجی ها غلط در اومد، برای اینکه مردم دقیقا نمیگفتن واقعا طرفدار ترامپ هستن و همیشه نظرسنجی ها نشون میداد که آقای بایدن خیلی 12% مثلا جلوتر از ایشونه و بدیدیم که این رقم نبود. بله، همون اشتباهی که در 2016 هم انجام شد و همه جور دیگری فکر میکردن و متاسفانه بله اینطور که گفته میشد بسیاری از کسانی که باشون صحبت میشد خجالت میکشیدن که بگویند به ترامپ رای میدن و ولی در نهایتاً رای به آقای دونالد ترامپ میدادن. بسیار سپاسگزارم دکتر مهدی گرامی از وقتی که به این برنامه دادید. خیلی ممنون از شما هم بینندگان. خواهش. خب متاسفانه به پایان وقت برنامه امروز رسیدیم. امیدوارم که از گفتگوی این هفته استفاده کرده باشید. با سپاس از شما که بیننده این برنامه بودید و همچنین کلیه همکارانم در این سو و آن سو، تا وقتی دیگر و دیداری دوباره، بدرود و بادرود.